صدای پای آب. اهل کاشانم، روزگارم بد نیست. تکه نانی دارم، خرده هوشی، سر سوزن ذوقی. مادری دارم بهتر از برگ درخت، دوستانی بهتر از آب روان، و خدایی که در این زندگی است. لای این شبوها، پای آن کاج بلند، روی آگاهی آب، روی قانون گیاه. من مسلمانم، قبله‌ام یک گل سرخ، جانمازم چشمه، مهرم نور. دشت سجاده من وضو با تپش پنجره ها می گیرم. در نمازم جریان دارد ماه، جریان دارد طیف. سنگ از پشت نمازم پیداست. همه ذرات نمازم متبلور شده است. من نمازم را وقتی میخوانم که اذانش را باد گفته باشد، سر گلدسته سرو. من نمازم را پی تکبیرة الاحرام علف میخوانم، پی قد قامت موج. کعبه ام بر لب آب، کعبه ام زیر عقاقی هاست. کعبه ام مثل نسیم میرود باغ به باغ، میرود شهر به شهر. حجرالاسود من روشنی باغچه است. لب دریا برویم، تور در آب بیندازیم و بگیریم طراوت را از آب. ریگی از روی زمین برداریم، وزن بودن را احساس کنیم. بد نگوییم به مهتاب اگر تب داریم. دیده ام گاهی در تب ماه می آید پایین، می رسد دست به سقف ملکوت. دیده ام سهره به تر می خواند، گاه زخمی که به پا داشته ام، زیر و بمهای زمین را به من آموخته است. گاه در بستر بیماری من حجم گل چند برابر شده است و فزونتر شده است قطر نارنج، شعاع فانوس. و نترسیم از مرگ. مرگ پایان کبوتر نیست. مرگ وارونه یک زنجره نیست. مرگ در ذهن عقاقی جاری است. مرگ در آب و هوای خوش اندیشه نشیمن دارد. مرگ در ذات شب دهکده از صبح سخن میگوید. مرگ با خوشه انگور می آید به دهان. مرگ در حنجره سرخ گلو میخواند. مرگ مسئول قشنگی پر شاپرک است. مرگ گاهی ریحان میچیند. مرگ گاهی ودکا می نوشد. گاه در سایه نشسته است، به ما می نگرد. و همه می دانیم ریه‌های لذت پر اکسیژن مرگ است.